روزی که با تو بودم روز خوش زندگی زنده رفته من رو با افسردگی بدم خواستم انگار شدیدن گناهه روز و روزگاری رهان از این زندگی حالا بیقرارم چشم انتظارم اتقال میدم سخت نیست لاغر برای تو راحت باش دورم از تو و دنیای تو راحت باش هیچ کس نمیاد جای تو دلشوره دارم من اتقال میدم سخت نیست لاغر برای تو راحت باش دورم از تو و دنیای تو راحت باش هیچ کس نمیاد جای تو دلشوره دارم من واسه فردای تو از عشق هر چیزی که میشناسم از من گرفتی تو باقی مونده احساسم از من گرفتی و میخوای من باشی و یادت بره مای وجود داره خودت آماده رفتنی و ترست نمیذاره اصلا نترس راحت برو بی من هیچکی به جز تو منو یادش نیست فکر کردی کی از من خبر داره راحت برو هیچکی حواسش نیست سخت نیست لاغر برای تو راحت باش دورم از تو به دنیای تو راحت باش هیچ کس نمیاد جای تو دلشوره دارم من واسه فردای تو مرسی سلام دوستای عزیزم، امیدواریم که حالتون مثل همیشه خوب باشه. امیدواریم که از شنیدن این اجرای زنده موسیقی هم لذت برده باشین. ما امشب اومدیم به غرب تهران. اینجا بزرگترین استریت فود غرب تهرانه که بهش میگن گذر گردشگری اجتماعی. اینجا تازه تأسیس شده، گفتیم که یه ویدیو بگیریم و هم خودمون ببینیم اینجا رو، چون اولین باره که به اینجا میایم، و همین که به شما هم نشون بدیم. امشب جمعه 20 ژانویه است و ساعت هم تقریبا نزدیک به 11 شبه. اینجا از نظر موقعیت مکانی انتهای اتوبان یادگار امام یا از طرف دیگه انتهای خیابون استاد معین تو منطقه 9 تهران، مثل خیابون 30 تیر و باب همایون که ما قبلا یه ویدئویی ازش توی کانال گذاشتیم و جزو استریت فودهای اصلی تهرانه. اینجا هنوز شلوغ و شناخته شده نیستش، ولی حتما با اون چیزی که من دارم میبینم فکر میکنم که به زودی کلی اینجا رونق میگیره.
بفرما تا ترکیه نواشک بفرما دور شیشه میدم بفرما تا ترکیه نواشک باشه. اون برادر همونه که حساب کردن اینجا هم که دیگه داریم به آخر گذر گردشگری میرسیم. دوستای عزیزم خیلی ممنونیم که این ویدیو رو نگاه کردین، خیلی ممنونیم که برای ما کامنت میدید، خیلی ممنونیم که از ما حمایت میکنید. امیدواریم که دیدن این ویدیو هم لذت برده باشید. حتما نظرتون رو
راجع به این ویدیو مثل همیشه لطف کنید و تو قسمت کامنت ها بگین. بهترین ها رو آرزو میکنیم. مواظب خودتون باشین. تا ویدیو بعدی، خدا حافظ.